سلام علیکم، اینجا عظیمیه و باشگاه زیبای آقای ریحانی، باشگاه آیریک. بریم بهتون معرفی کنیم این باشگاه در ارتفاعات چه میکنه. اگر به قیمت آرامشته گرونه، باشگاه 360 درجه بانوان طبقه 11 عظیمیه، ارتفاع ببینید کل کرج زیر پای شماست و دور تا دور این باشگاه که باشگاه بانوان هست، مختص بانوان، کاملا باز دید ابدی داره. اینجا کافه بسیار شیکشه، عجب چوبیه، خیلی هم گرون قیمته. بوفه بسیار مدرن و خوبشون با دیزاین فوق‌العاده زیبا. وارد سالن دستگاه‌های بدنسازیشون میشید که باز هم میبینید پنجره‌های قدی نور طبیعی رو داره و یکی از بهترین انتخاب‌ها توی دستگاه لایف فیتنس سری جی ایکس که فوق‌العاده است. لاین فوق‌العاده زیباش که من خودم بخوام باشگاه بزنم از همین دستگاه پیدا میکنم و استفاده میکنم. ببینید خطی قشنگ کنار هم برای بانوان محترم استان البرز تدارک دیده شده و سالن فوق‌العاده زیبا با دیزاین روز، سیستم هوارسان، نور خیلی عالی. و اونور هم اگر با من بیاید قسمت وزنه‌های آزادشونه با کفوش فوق‌العاده درجه 1 که همین کفوش الان فکر کنم متری 2 تومن پولش باشه. سیستم هوارسان اگر نگاه کنید همه جای باشگاه هوا رو میچرخونه و نور خطی که خیلی خوشگل شده. این آینه هایی که من خیلی جا دارم میگم آقا آینه یه تیکه مثل قدیم نزنید، گرد بزنید، یه ذره منحنی بزنید که خوشگل بشه و همه جای باشگاه رو هم آینه نزنید. وزنه‌های خیلی خوشگل و تمیز و یک باشگاه کامله. اون قسمت رو هم که میبینید قسمت هوازی باشگاه است که وقتی هوازی میزنید کل البرز رو میتونید نظاره بکنید، هر اتفاقی بیفته شما با خبر میشید. با من بیایید بریم تازه قسمت دوم باشگاه رو هم ببینیم. خداوکیلی اینقدر دیگه آقای ریحانی وقت گذاشته واسه باشگاه بانوانش، روی باشگاه مردونش نذاشته. این واقعا باید بگیم کمدای فوق‌العاده لاکچری که خیلی خوشگله. این فضا خانم‌ها هم که میدونید دیگه توی قسمت کمد و اینا خیلی وقت میذارن لباس عوض کنن، دوباره باید آرایش و اینا رو انجام بدن. این قسمت کاملا مجزا، خوشگل کنار باشگاه است. یک قسمت حالت فروشگاهی لباسای خانم‌ها یا اقلامی که برای ورزش لازم دارن، شیکرهای مختلف اینجا هست. اینجا یک بیلیارد خیلی زیبا، اونور تخته حضور داره. تختش هم با این میز صندلی خیلی عالیه. آدم اینجا دوست نداره تخته بازی کنه، اینجا باید عکس بندازی فقط. این سالن هم سالن کراسفیته که هر چیزی که برای بچهای کراسفیت لازمه اینجا هستش. از اون